به دل آفتابی ای محبت، به دل آفتابی ای محبت، به دست ما کتابی ای محبت، به دست ما کتابی ای محبت. بیننده های عزیز و ارجمند، درود به یکایک شما. برنامه آفتاب محبت تقدیم شما. این بار موضوع برنامه ما همسایه داری است. از این لحاظ ما به استودیو انسان‌های برومند جامعه، آن نفرانی که از خود در زندگی نقش ماندگار می‌گذارند دعوت نمودیم تا که به این موضوع ما روشنی اندازند. ما را همراه باشید. به دست ما کتابی ای محبت. در عرفیت میگویند که خانه نخر همسایه خر. حق همسایه با خود برابر است. خواستم که در همین بابت شما همچون یک فرهنگ شناس روشنی میانداختید. مرحمت. سلامت باشید. ما اندیشه میکنیم که انا همین همسایه به حق خود برابر است یا خود اندک شکلی با یک حکمت خود همسایه به حق خدا برابر است. نه در هر یک فرهنگ های خلق و ملت ها روبرو می شود. بله. این هم یک ارزش فرهنگ والای مردمان تاجیک است و حق همسایه داری، فرهنگ آن، آداب آن نه در هر یک خلق و ملت، محض در انمین خلقیت مردمان آریان نژاد، مردمان فارس و تاجیک روبرو می شود. درست است امروزها البته در بین مردمان همین مقاله همسایه به حق خدا برابر است. میخواستم اندک روشنی اندازم که شاید این الفاظ هم به حکمت نباشد، ولی اصلا در فرهنگ مردمان تاجیک این ثبت با نام همسایه به حق خود برابر آمده است. این شکلی درستی این مقاله است. چرا چنین میگویم؟ برای آنکه اینا بینید که هر یک انسان از قعر دل خود در حیات همیشه در روزگار خود، در خانواده خود، برای فرزندان خود، برای زندگانی خود، محض عائله و فرزند و جگربند خود همیشه خوشبختی، کامیابی، آرامی، محبت، برکات را میخواهد. و اگر هر یک شخصی که نه تنها برای خود، برای همسایه خود هم اگر همین چیز را طلب کند، یعنی که حکمت انا همین سخن در آن است که هر یک شخص باید برای همسایه خود هم اون چیزی که برای خود میخواهد باید یعنی که آرزومند باشد، باید همان را خواسته باشد. البته درباره نگاه داشتن حق همسایه در مردمان فارس تاجیک بسیار حکمت های زیاد است، بسیار وای هست. مثلا اگر بسیار معجز گوییم از عارفان ما به ما روایت های زیاد رسیده است. مثلا جای اومده است که شخصی موزه‌دوز، شخصی پاره‌دوز سالهای طولانی برای خود مبلغ جمع میکند تا اینکه زیارت خانه کعبه را کند، ولی روز درک می نماید که همسایه او که پدر مهربان خود را از دست داده بودند و صاحب فرزندها بودند، آنها با عذاب و مشقت زندگانی میکنند و همین 30 ساله مبلغ خود را که درهم جمع کرده بود برای همین همسایه خود داده بوده است. این چیزها اگرچند که روایت های فلسفی هستند ولی حقیقتی محض را هم دارند. در حیات این چیز رخ داده است. امروزها البته یک اندازه همین آداب و فرهنگ همسایه داری نسبتاً کاسته شده است. خوب شد که شما این مسئله رو روی کار آوردید و آن را ما اندکی هم باشد مطرح میکنیم، چون امروز در ناحیه ها و در مثلا چیها محله ها همسایه به حق خود برابر است. احترام همسایه، یک خوراک لذیذ میکنیم، یک کاسه که از ما خوراک لذیذ به همسایه در روز میکنیم، این چیزها
خوشبختانه موجود است. ولی در شهرهای بزرگ و در شهرهایی که بسیار مثلا آشیانه های بلند نسبتا مثلا کاهش یافته است. در کجایی که زندگانی نکنیم ما باید که انا همین یک فرهنگ بهترین و اولاترین گذشتگان خودمان را باید ما نگاه داشته باشیم. اون باید از بین نرود. مثلا حسین وایزی کاشفی در فتوحاتنامه سلطانی انا همین حق همسایه رو و این شخص عارف بزرگ آغاز میکنن از نگاه داشتن حق پدر و مادر، بزرگان، استادان، چی همسایگان، حتی بیگانگان به همین چیز توجه خاصه نموده. در قطار همین آداب نگاه داشتن همسایه رو به نهایت خوب آنجا نشان داده هستند. پس معلوم می شود که نگاه داشتن احترام همسایه هنوز در مثلا قهر فرهنگ مردمان فارس تاجیک نهان است. ما اون را باید ارزش‌گذاری نماییم و یک عمر آن را باید نگاه داشته باشیم. تشکر زیاد معلمه ارجمند. همسایه داری چقدر گفتیم با خود برابر، یعنی که خود را چقدر که ما احترام کنیم و خود را دوست داریم همسایه را از آن بالاتر گذاریم. این خیلی یک فرهنگ چقدر دارد. معلم ارجمند شما سابقه خیلی زیادی کاری دارید. ریشه شما که از ناحیه عینی زیبا منظر آب خورده است و همسایه داری در آنجا خیلی پابرجا بود. از مادر بسیار چیزها را آموختید. امروز آن را نه تنها به اهل عائله پیوندانتان بلکه به همسایه ها و شاگردان هم دانشگاه و دبستان می آموزانید. عموما همسایه داری از نگاه شما مرمت. مادرم گفتگی بدن که پسرم میدونم که هر یک عباره 64 پهلو دارد. بله. کم درباره عباره همسایه داری رفت است. ما که آموزگاران هستیم از روی گفتیم مادرم با چندین پهلوی آن را دیده از روی آن مناسبت کردنمان در کار. البته همسایه این گویا دو عائله را در نظر دارند که دیوارشان یکتاست. در وقتی برآمدن آفتاب سایه یکی به خانه دیگری می افتد و بعد از پیشین که آفتاب از میارش به دیگر طرف رفت همسایه که سایه دیده بود سایه خود را به این همسایه هدیه می کند. این هدیه خداست، هدیه آفتاب است. در مناسبت باشد اگر مادرم میگفتن که همسایگان با همین خیل نوری آفتاب نوری انسانی گشتنشان در کار با آفتاب محبتشان گشتنشان در کار که با دیدن چهره همدیگر گرمی یکدیگر زیاد شود. طبع یکدیگر چاق شود. ببینید عادت نیکی گذشتگان ما شما صبح کلین ها دخترها گرچنده که آنها وظیفه‌دار نیستند از روی بعضی آدمای فهمیدنش، لیکن آن میراث نیاگانی که از دنیای قدیم مانده است آنها خواهند که بخت به صاحب شوند باید از دیگران بر وقت‌تر خسته تگی در را آب زده رفتنشان در کار. روایتی هست که فرشتگان در وقت سیر و گشت کردن کوچه ها تگی در یکیم آب زدگی رفتگی همون جا نظر میکردن. فرشته نظر کرده خانه این خانه نیکبختان حساب میافتد. من اکنون گم درباره همسایگی باز رود اگر یک روایتی را خاطر باوردن در کار بسیار به بینندگان هم به شنوندگان هم برای خودم هم که من همین را گفتم از این یک فایده زار رسد. در محله دو کس خانه خود را فروختنی میشد. یکی نرخ میماند، دویم آدم یکم نرخ ماندگی و 10 برابر زیاد میماند گرچنده که خانه اش از خانه و همسایه دیده سال خرابتر است. آدمان خریدار میبینن میگن که تو چه خیلی انسان که دیداسی این قصر و همین قدر جایها مرمرزار و ویو نرخش فلان گساز تو باشد خانه امی پاخسگینت 10 برابر قیمت مانداسی. ثانی وای میگوید که شمایان بیخبر پرسید که همسایه های او کی و همسایه من کی. نرخ خانه من به طفیل همسایه هم بلند است. این بیهوده نبوده است که خانه نخر همسایه خر.
همونجا میگه که من خانم رو با همسایه ما خلق و اطوارش پیشکش کردم. اینه بینید که همسایه یکی خصلت نیک دارد، همسایه یکی خلق به نفس خدمت کردگی، مهر خلق به صاحب شدگی، این همین معنا را دارد که در وقتی همسایگی همسایه غمخواری همدیگر شدنش در کار. خیلی اگر باز حیات حاضره و نظر کنیم، اون عرف و عادت نیک انسانی که چخیل که معلمه گفتن از نیاگان ما و باقی مانده است، باز همین است که در وقتی خواستگاری رفتن اول از همسایه ها میپرسن. چون که خلق و اطواری دختران همون خانه رو همسایه ها بهتر میدانند. گفتن که از خانه توشی آدم برای دو تا چندم خانه رود و آدمان شنوند، همانها همسایه. بنابراین در وقتی همسایه داری همین خیلی مناسبت شدنش در کار که همسایه این یک گوشه محیط است که شما زندگی میکنید. مادامی که محیطتان یک تا هست، محیطتان آباد باشد، زندگی شما آباد، از پشت آبادی زندگی عمر دراز، تب چاق، همسایه داری بسیار پهلوهای زیاد دارد. یکی از پهلوهاش همین که مادر میگفتن که در وقتی دیگ ماندن، ریسک را وجب کردن، کمی وجب را درازتر گرفتن در کار، حق همسایه هم هست. آفرین. همتنه؟ آفرین. بنابراین ما در وقتی همسایه داری فقط خود را نه، همسایه را هم فکر کردن ما در کار. آبادی در عمر انسان همان وقت می شده است که محیطش آباد باشد. محیط هر یک انسان به محیط همسایه و محیط نیست. بنابراین حتی برای تربیت جوانان هم محیط تاثیرگذار است. ها، تاثیرگذار است. من همین قدر شکر میکنم که فرزند ملتی هستم که میراث بوی معرفتی، تربیوی، عقلی رو، معنوی رو میراث گذاشتن. در همسایه داری هم و میراثی که از نیاگان ماندگی، اثرهای و کتابهای و کتابخانه های بزرگی هستند که اون رو در یک عمر ورق زده همش رو چیز کردن نمیشد. بنابراین با همه شنوندگان، بینندگان مراجعت کرده گفتنی هستم که اگر خواهیم که زندگی ما عمر ما خوش گذرد، زندگی ما خوش باشد، محیط همسایگی را آباد نگاه داشتن من در کار. با دستی ما کتابی ای محبت، بهترین آدمان این عرف عادت خودمون بوده است. گفتم من امریکا یک برنامه دیدم که قروتاب تشکیل کردن محلگی ها، من شکراب تشکیل کردن زن ها، در مرد ها. همون جا هم همسایه داری پابرجا است. پابرجا مونده است. در محله ما یگان کس درش به قلف نداشت. همین باور کنید وقتی مادرم یک کتابخوان بودن بسیار جاها تکلیف میشدن قلف نداشت، لیکن فکری من به خیال میکنم که همین قلف نباشد، همه یک جای باشن. همین ما وقتی که دیگر جا رفتم کلیت خانم همسایه و دادم. امروز من خوشبخت‌ترین خودم رو حس میکنم که اولا تاجیکستانیم، در تاجیکستان زندگی میکنم و همسایه های بهترین هم دارم. آفرین. برای همسایه داری کردن اول خودش باید انسان نمونه باشد، اول مهر و محبت را به قلب همسایه جا کند. با دستی ما کتابی ای محبت. در حقیقت همسایه و همسایه‌گری این نهایت یک مضمونی بسیار بلنده دارد. همسایه کیست؟ خیلی که گفتن پهلوی راست، پهلوی چپ، پیشی خانم و قفای خانم مونده بودگی دیوارهای همشان همسایه. لیکن از سری کوچه تا آخری کوچه نگاه کنید در محله ها همه یک دیگه ما همسایه. همسایه از دادر و خواهر من
بهتر دوست داشتنم در کار همسایه‌ام. دادر و خواهرم در دور است، لیکن همسایم وقتی که دری من یک کس میکوبد یا در خانه من یک وای میشود خوشو خرسنده میشود خیلی که گفتن اول همسایه عمده با من همکاری میکند. اگر همین همسایه ها نقص باشند، من امروز از روی پیام ها از روی گفته های جناب عالی نگاه کنیم، اگر محله های هستند که همسایه ها مهربانانه فهمیده همدیگر فهمی کرده کوچه ها رو منفرش کرده ایستادن. این معنای آن را دارد که برای زندگی شایسته همون همسایه ها اهل هستند و توانستند که کوچه های خود را منفرش کنند و برای زندگی شایسته خودشان معین کنند. مادرم تنور به نان چسبانند یا سمبوسه کنند در همسایه تقسیم میکردند. من در محله هم کمتر فعالیت دارم، همچون فعال زن بعضی مسئله ها اشتراک میکنم. محلنده پیران سالا بعضی ها میگن که خیلی دو ایام شود رفته خبر میگیریم. نه، وای 80 ببرامد 90 ببرامد موسفیت هستند، کمپیر هستند و های رفته خبر گیریم و ها نهایت خرسند میشوند یا معیوبان هستند همون محلنده. انا همون مبلغ هایی که برای هر جمع کردن یا اینکه همسایه ها یک جای شده اون مبلغ جمع میکنند و آباد میکنند، در محلش هم بیگی ها میگذرونند، بناهای بلند آشیانه و در حقیقت از هر جا هستیم. هر یک ملت و شخصیت به مناسبت مهربانانه داشته باشیم. جوانها رو تربیه کنیم که جوانها انا همین از مها بر این اکنون شخصان سابقه دار چه گرفته عبرت گرفته باشند. او اله این یکی خردترین دولت است. در اون محله که آبادی آزادی هست، ولایت ما آباد می شود، شهر ما آباد می شود. همین من همچون آموزگار در دانشکده تربیه میکنم که جوان ها ان همین گفته های ما و عمل کنند. ما فرزندان را در روح انسان دوستی و همسایه دوستی و همسایه‌گری و حرمت همدیگر به جا ماندن تربیه کرده باشیم. تشکر زیاد معلمی ارجمند. اگر مهر و محبت در قلب ما باشد، جوانی همیشه جوش میزند و مثل فواره آتش میگیرد. این آتش محبت است. وقتی که قلبتان جوان است، شما دنیا رو با یک رنگ زیبایی میبینید. تمنا میکنیم که همین جوانی هیچگاه از قلب ما نرود، همه وقت قلب همه انسان ها جوان باشد. و صحبت ما حافظ شناخته جمهوری تاجیکستان بیرون از آن غلام جان میردادایف آمدن با یک دستگل زیبا که جوانی را وصف میکنند. مرحمت. سپاس میگویم برای تکلیف. من امروز از صحبتی استادان بسیار برای خود نصیحت های پندآموز گرفتم. البته و خیلی که اشتراکشیان همشان درباره این همسایه داری و مهر و محبتی همسایه داری سخن راندن، من دوری بیواسطه دوری جوانی هم به یاد آمد. من اساسا با رحمتی بیبیم به وای رسیدم و همین به قبل گپ ها اوقات کشانک من بودم بین همسایه. یک کاس اوقات میدادن به این همسایه. دیدید به خاطر شما نقش بسته است. 2 عدد نان به همسایه دیگر. بعد همین به یادم آمد زد که از سحر در خانه ما در نزد بیبیم یک شن همسایه ها جمع میشدن، صحبت های نغز میشد. به همون دوره ها دلم گم زد راست دیگه. آفرین. جوانی با یادهای جوانی. البته با یادهای جوانی میخوام یک سرودی جوانی برایتان سراده باشم. اگر یابم جوانی دوباره، تو را تنها تو را میخواهم و بس، به هر قسمت به هر قیمت که باشد، تو را هرگز نخواهم داد بر کس. اگر یابم جوانی دوباره، به چشمی دیگران دنیا نبینم، گلی آتش بچینم ز آتشی دل، به دستی کور زلقی گل نچینم. اگر یابم جوانی دوباره، تو را تنها تو را میخواهم و بس،
به هر قسمت به هر قیمت که باشد تو را هرگز نخواهم داد بر کس. اگر یابم جوانی دوباره بگویم با دلت افسانه دین. اگر یابم جوانی دوباره بگویم با دلت افسانه دین. ببینم با تو هر چی دیدنی هست تو را بانو کنم در خانه دل. ببینم با تو هر چی دیدنی هست تو را بانو کنم در خانه دل. اگر یابم جوانی دوباره تو را تنها تو را میخواهم و بس. به هر قسمت به هر قیمت که باشد تو را هرگز نخواهم داد بر کس. اگر یابم جوانی دوباره بیارایم ز عشقت قسمتم را. اگر یابم جوانی دوباره بیارایم ز عشقت قسمتم را. دوباره گر تو هم یابی جوانی نکو دریاب قدر و قیمتم را. دوباره گر تو هم یابی جوانی نکو دریاب قدر و قیمتم را. اگر یابم جوانی دوباره تو را تنها تو را میخواهم و بس. به هر قسمت به هر قیمت که باشد تو را هرگز نخواهم داد بر کس. تو را تنها تو را میخواهم و بس. تو را هرگز نخواهم داد بر کس. سلامت باشید. یک جهان تشکر. این ترانه جواب آن همه مهر و محبت هایی که انسان های نیک و صمیمی در قلبشان دارند که امروز طنین انداز شد. این یک سروده که برای ما زمزمه نمودن برای بینندگان گرامی، یک در قلب انسان یک فواره از عشق و محبت و زیبایی و جوانی. پس معلوم می شود که حکمت زندگی، حکمتی که ما با همون همسایگان خود عمر به سر می بریم، این وقتی حیات ما همین گونه چون آب روان گذرا است. پس خوب می شود برای خود در نزد خود مقصد گذاریم که این عمر ما با همون همسایگان، با همون دوستان و رفیقانی که ما رو احاطه کرده اند، اگر چنده که خواهر و برادر دوستان جانی هستند، اندکی فرسخ ها دور هستند، حیات ما، محبت ما، زندگانی ما با همون همسایه است. خوب میشود ما برای خود انا همون محبت و صمیمیت و مهربانی و یک تبسم به الهش رو همیشه هدیه کرده باشیم تا عمر ما هم با همون گذشته ایستاده است. طبیعت انسانی، طبیعت همسایه داری، طبیعت انسانی از طبیعت باطنی آبادی می یابد. بنابراین از همه همدیاران، همشهران، بینندگان، شنوندگان خواهش میکنم که طبیعت باطنی خود را به معیار آباد سازند که در آنجا طبیعت همسایگان هم جای داشته باشد. اگر ما بینیم که در همسایه ها یگان در رفتار و گفتارشان کمبودی هست، باید با طبیعت آباد خود طبیعت این گونه همسایه ها را به معیار آباد کنیم که همسایه دیگری آن کس از آنها عبرت گیرند.
یک مثال آوردنی در ساحل دریای سیر یک گوشه بود است که حالا بسیار آدمان از آنجا بیخبرند. در آنجا همسایه ها یک جای دم میگیرند و در وقت دمگیری همسایه ها همسایه بینی میبیایند و در بالای کت‌هایی که در ساحل دریا هست و همسایه ها میشینند، آدمی در همسایگی نشسته حس میکند. خصوصا من حس میکردم که گویا آنها خویش تبار باشند. وقتی که آدمای برآمده رفتند، ما پرسیدیم که اینها کی؟ گفتن که اینها همسایه ها میشن. اینه بینید، شکر همون میراث ملت بزرگ ما که از قدیم الایام ما را اجدادان گذشتگانمان، کلان سالان حاضر، مایان هم و جوانان گفتنی هستیم که باطن انسانی خود را به معیار آباد کنند که طبیعت دیگران هم حتی همسایگان هم در آنجا جای داده باشد. در عرفی ها گفتند که از خویش دور همسایه نزدیک بهتر. خیلی که معلمه گفتند تا خویش دور باخبر میشد که حال تو چیست، همسایه از تو باخبر است. همده است. بنابراین همسایه داری یک خصلت دارد که انسان را از هر بلای و ناآمدای زندگی امین نگاه می دارد. بنابراین خواهد که در این دنیا امین و سالم باشد، قلعه خود را که دیوارش همسایه ها آباد نگاه دارید. و دستی ما کتابی ای محبت. در یک جای خواندم که زنی بهترین برای زن باشد، برای مرد بهترین، همسایه بهترین و فرزندان بهترین خوشبختی انسان بوده است. پس این که بوده است بگذار همسایه ها دوست باشیم. یک توی میکند همسایه، یک سردار میشد، یکی مبلغ جمع میکند. پیش طواق میکردیم، اینقدر خوب شد که تنظیم شد. انا همین مبلغ جمع میکنیم، برده دست به میتیم، خود یک وای با این خورسندان رفت یک تویش به اشتمیم تا همسایه نباشد توی زیبا نمیشه. انا همین بهترین انا در ما هست و باوری دارم این البته رواج مییابد. جوانان ما انا همین محله داری، همسایه داری را باز هم از ما هم ممکن است بهتر کنند. آفرین، سلامت باشید، باوری هم دارید. با چهره خندان، مهربانانه همسایه ها که مناسبت داشته باشیم، آنها رو فرزندان آنها رو در روحی آدم و آدمگیری تربیت کردن، مثل فرزند خود. من فقط همسایه گفتیم، همین همسایه چایخانه رفته میشینن، همسایه مردها، انا همون مردها هم باید همسایه بچهای گون داشته یک محفل تشکیل کنم و همون وقتی کتابی تاجیکانه خوانم، از شاهنامه شعرها ازاد کنم. انا میخیل چیزهای همسایه ها باید با هم دیگر، خصوصا در روزهای تعطیل بچه‌ها وقتی بسیار کار کردن. سلامت باشید. ما درباره دو تا خانه گپ زدیم. بعضا عباره همسایه رو در بین دولت ها هم استفاده میبرند. بله. گرچنده که دولت ها همسایه نیستند، دولت ها همسرحدند. لیکن عباره همسایه که بسیار معنای وسیع دارد، همین در مناسبت دولتی عباره همسایه را هم استفاده میبرند. شکرانه میراث نیاگان ما که چخیل که حاضر گفتیم اون بزرگ است. از پریزیدنت مملکت ما محترم امام علی رحمون سر کرده، باور کنید تا مصفایدان کهنسالی که در هر معرکه میشینن از دهانشان فقط خوشی زندگی، مناسبت نیک میبرند. بنابراین با خواهش و درخواست و استفاده بری اون میراث بزرگی که از گذشتگانمان مانده است، پریزیدنت مملکتمان، اساسگزار صلح و وحدت، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، با اندیشه که همسایگان خوش زندگی کنند و در بین دولت ها یک صلح و صلاح باشد، شکرانه ما گواه آن روزی نیک شدیم که بین تاجیکستان، قرقیزستان، ازبکستان دوستی ابدی تشکیل شد و خلق‌های این مملکت ها
با تینجتر زندگانی میکردگی شدن. آفرین. اینه بینید که حتی عباره همسایگی در مناسبتی نیک بین دولت ها هم بله. خدمت کردنش ممکن. البته بهترین شد که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان توانستند همین عرف و عادت را جا به جا کرده، ان همین ازبکستان، تاجیکستان، قرقیزستان با یک طبق میشتگی شدند. بله. و دوستیه که همین وقتی قرقیز و تاجیک کشاده میشد گریه کنان ما همدیگر رو آغوش میگرفتیم. ازبکستان اشک شادی بود. اشک شادی دوستان همدیگر رو اکنون میریم خبر میگیریم با رفته من همه جا به جا شدن. بله. درست است که امروز همسایه داره در سطح بلند است. ما در تاجیکستان آباد و آزاد زندگی میکنیم. خوشبختانه امروز پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان چقدر غمخواری ها میکنند. امروز جوانان ما جوانان سعادتمند هستند، عائله ها خوشبخت هستند. تاجیکستان کشوری کانی صفا، پرچمت رنگین کمانی پر جلا. تاجیکستان کشوری کانی صفا، پرچمت رنگین کمانی پر جلا. آفتابی بخت ملت گشته، بر تو افزون گشت مهری خلق ما. تاجیکستان کشوری مهر و وفا، مهر تو در مغز جان ما. مردمی خوش روز و خوشبخت تو را، در پناهی خود نگه دارد خدا. مردمی خوش روز و خوشبخت تو را، در پناهی خود نگه دارد خدا. تاجیکستان وخش و خدلانت خوش است، لعل خوش رنگی بدخشانت خوش است. زر تابانی زرافشانت خوش است، هم خوجند و اشت و رشتانت خوش است. زر تابانی زرافشانت خوش است، هم خوجند و اشت و رشتانت خوش است. تاجیکستان مظهری من خاک تو، تاج سرگردان تو افلاک تو. من سناخانی تو تا روز ابد، سرمه بر چشم است خاک پاک تو. من سناخانی تو تا روز ابد، سرمه بر چشم است خاک پاک تو. تاجیکستان کشوری کانی صفا، پرچمت رنگین کمانی پر جلا. به دست ماکتابی ای محبت
تمنا میکنیم که تاجیکستان ما همیشه آباد، پیشرفته، شکوفان باشد و عائله ها در امان باشد. همسایه ها در تینجی، دوستی و محبت زندگی کنند. بیننده های عزیز و ارجمند، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. تمنا میکنیم که در این بخت و سعادت ها برای شما باز باشد. همیشه مهر و محبت قلب شما را شاداب گرداند. تا دیدن دیدار سربلند و سعادتمند باشید. به دل آفتابی ای محبت، به دل آفتابی ای محبت، به دست ما کتابی ای محبت، به دست ما کتابی ای محبت.